سلام، برنامه آزادی آنلاین را می‌بینید. یک قرار وکیلان پارلمان تاجیکستان درباره پول برق خشم بسیاری از کاربران را برانگیخته است. اعضای مجلس نمایندگان روز 9 ایون راضی شدند که در شهرهای کولاب و باختر ولایت ختلان نظام پیش‌پرداخت حق استفاده از برق جاری شود. یعنی اول پول، سپس نیروی برق. هر وقت پول تمام شد، برق هم نیست. رادیو آزادی این خبر را نشر کرد و در سامانه و فیسبوک و اینستاگرام شهرهای زیادی گرفت. اکثریت تصمیم مقامات را در شرایطی که به گفته آنها جیب‌هایشان خالی و نیمه خالی است و از بیکاری رنج می‌کشند و بعضا معاش را دیر می‌گیرند تنقید کردند. واکنش خوانندگان را به این تصمیم از شرح کاربری با نام مردیکار آغاز می‌کنیم. او در سایت رادیو آزادی نوشته است: می‌بخشید به نام وکیلان خلق، برای زندگی به زور پول می‌یابیم، بعضا معاش نمی‌رسد، باز می‌خواهید که پیش پرداخت کنیم. میلش اول معاش کمترین را 2000 سامانی و معاش میانه را 3000 سامانی کنید، بعد فکری پیش پرداخت نظام بیلینگی را بینید. دهان نفر دیگر به این مضمون شرح گذاشتند و حبیب شریف در فیسبوک یکی از آنهاست و حالا نوشته او را می‌خوانیم. با راه بیلینگی یا پیشینه فرق ندارد. اول دزدی پول را بس کنند، همش نقض می‌شود. بعداً برای نظام بیلینگی معاش و نفقه را بالا برداشته سری وقت به مردم دسترس کردن پول را به راه مانید. آن وقت پیش پرداخت طلب کنید می شود. چند دیگر پرسیدند که تاجیکستان به خصوص در ایام تیر ماه زمستان اهالی را پرره با برق تامین کردن نمی تواند. چگونه پیش پرداخت حق استفاده آن را می خواهد؟ یکی از کاربران گفته است در یک قسم کولاب 7 سال باز نظام بیلینگی را تجربه می کنند ولی زیان ندیدند. ابو هریره جان در صفحه رادیو آزادی در اینستاگرام چنین شرح گذاشته است: در کارت پول میگذرانیم و طبق آن برق را صرف میکنیم. راه خوب است، همش در دست خودت، چقدر خواهی همانقدر صرف میکنی، پول هم صرفه میشود. خود مقامات تصمیم را برای کم کردن تلفات نیروی برق مهم شمردند. کاربر با نام منیر باباجانوف هم در صفحه رادیو آزادی در فیسبوک از این مفقه پشتیبانی کرده، آن را یک نمود غمخواری در حق خلق نامیده است. شرح او را میخوانیم. حاضر تلفات نیروی برق در تاجیکستان زیاد است. اگر همه شهر و ناحیه‌های جمهوری به همین سیستم گذرند، تلفات اقلا 10% کم می شود. در پاسخ مراد ماماجانوف در فیسبوک نگاشته است: این قرار بیشتر به اهالی کم بضاعت ضربه میزند. وی گفته است در خانه مردم کم بغل هیچگاه تلفات برق نمی شود، برای آنکه یک چراغ را بیهوده روشن نمی کنند. تلفات برق در کارخانه ها زیاد است. پروژکتورهایشان 24 ساعت کار می کنند. و احتم با اشاره به اینکه طرح جاری کردن نظام بیلینگی در کولاب و باختر با 35 میلیون دلار اجرا می شود، گفته است بهتر است این مقدار پول را برای ساختمان زواد و فابریکه خرج کنند. تا حال معلوم نیست کدام شرکت مسئول جاری کردن نظام بیلینگی پرداخت حق برق در کولاب و باختر می شود. سال 2013 شرکت برق تاجیک در چند شهر و ناحیه‌های کشور برای سنجش نظام بیلینگی را جاری کرد. هرچند مقامات از حاصل کار نظام بیلینگی ستایش میکنند، بعضی از ساکنان برعکس میگویند نظام نوی خرید نیروی برق برای آنها مشکل زاست. آیا شما هم پرداخت بیلینگی را در تاجیکستان تجربه کرده اید؟ به فایده است یا بر ضرر؟ نظر و پیشنهادهای خود را به ما فرستید. با این شماره تلفنی که میبینید واتساپ و وایبر و تلگرام ایما هم دارد. این برنامه آزادی آنلاین و من میرزا نبی خالقزاده هستم. تا دیدار در برنامه‌های آینده، خدا نگهدار شما.